سلام دوستی عزیز، خوش آمدید به یک ویدیو نو. امیدوارم که جور باشین، بخیر باشین، صحتمند باشین. دوستا امروز گپ میزنیم درباره یک کوین به نام ایتریوم نیم سرویس، شورت فرمش ENS به نام ENS است. دوستا امروز درباره این کوین گپ میزنیم. آیا به این کوین ما شما پیسه بلگانم انوست کنیم یا نکنیم؟ ویدیو را اسکیپ نکنید تا آخر تماشا کنید. اگر خوشتون آمد بچه لایک کنید. کسایی که چنل را سابسکرایب نکردن دوستا چنل را لازم سابسکرایب کنید. دوستو این کوین است اتریوم نیم سرویس. این هم یک پروژکت اتریوم است. دوستو این کوین با روزای آمدن دما شما خیلی فایده داده میتونه. درباره این گپ میزنیم دوستو و چارتش هم میبینیم که آل تایم هایش چند بود و تا چند رفته میتونه. با وقتای آمدن آیا چقدری رفته بالا رفته میتونه. ویدیو را تا آخر تماشا کنید دوستا. اول میریم در یک چارت بیت کوین را میبینیم که بیت کوین چی حال است. دوستا در بیت کوین اگر ببینیم در اینجا بیت کوین تقریبا در $24,000 در اینجا ترید شده رایسته دوستا. آخری سپورت است در اینجا که بیت کوین اگر از اینجا زیر رفت دوستا تقریبا دیگه تارگت من 23,600 تقریبا بیت کوین آمده میتونه. اگر 23,600 هم دوستا اگر کراس کرد بیت کوین که دوباره باز دیده میتونیم در 22,000 الا در 21,000 الا 20,800 بیت کوین دیده میتونیم دوستا. اگر ایتریوم به نام ENS هست دوستا، ایتریوم نیم سرویس، اگر این چارت ببینیم دوستا در 4 ساعت چارت من میگم خب فعلا تقریبا $14.63 است یک کوینش، که من میگم که کم اگه صبر کنین اگر بیت کوین زیر بیان یا که یا $13 یا که دون سپورت $11. اگر در قسمت ها شما اگر کم که بخرین در $13 هم بخرین و $11 هم بخرین که با وقتای آمدن در شما خیلی فایده داده میتونه. اگر روزانه را چارت ببینیم دوستا در اینجا آل تایم هایش ببینیم. آل تایم هایش تقریبا $123 قیمت شد دوستا. $123. یعنی در اینجا اگر ما شما در دیلی کندل که از ببینیم یک سپورت و رزिस्टنس که یک رزिस्टنس دوستا در اینجا است تقریبا $18 است. خیلی وقت میشه که در خیلی قوی رزिस्टنس است. شاید اگر ایرا کراس کنه دوستا دیگه یک رزिस्टنس دیگه داریم در این قسمت تقریبا $26 الا $27 قیمتش از دوستا. اگر این دو رزिस्टنس اگر کراس کرد دوستا که با وقتای آمدن ما شما دیده میتونیم ENS کوین در $400 در $500 دوستا دیده میتونیم. از این خاطر که خیلی وقتا میشد که اتریوم چقدر در مردم فایده داده باشه. این تقریبا اتریوم اصل کنید تقریبا 1900 فعلا $1900 است. اتریوم تقریبا تا $5,000 رفته بود. این هم پروژکت یک اتریوم است که با وقتای آمدن شاید اتریوم واری به ما شما فایده داده بتونه. اگر اتریوم واری هم نداد بنا دومش هست که به نام اتریوم کلاسیک است. اتریوم کلاسیک اگر ببینیم دوستان اینجا تقریبا $41 است. اتریوم کلاسیکی هم از اتریوم است و سوم کوینش هست به نام ENS اتریوم نیم سرویس. شاید به وقتای آمدن این هم دما شما فایده داده میتونه. دوم دوستا دین شو یک ویدیو اپلود کرده بودم به نام درباره شیبا. دوستا شیبا را گفته بودم که در اونجا نخرین. تقریبا در اینجا رفته بود 17 یا بعد از 4 سفر 17 الی 17.5 سنت رفته بود. فعلا تقریبا 0.0 بعد از 4 سفر 1561 سنت است دوستا. کم اگه صبر کنین اگر دی تقریبا در 1400 بیاد در 14.5 اگر آمد در اینجا EMA ریبن اگر تچ کرد از اینجا ما شما خریداری کرده میتونیم. دوباره اگر بیت کوین اگر زیر نیاید دوباره بیت کوین اگر کرش نشوه مارکت اگر کرش نشوه از اینجا دوباره ای رفته میتونه بالا دیگه. تارگت ماست دوستا با شیبا اینو دوم تارگت ماست دوستا کسایی که اگر از اینجا میخرن در کجا سودا کنیم دوستا. تقریبا یک رزिस्टنس در اینجا داریم دوستا در این قسمت تقریبا 2100 0.0 بعد از 4 سفر 2198 سنت است دوستا. در این قسمت ما شما سودا کردن میتونیم شیبا اینو خودم. امیدوارم که امروز ویدیوش خوشتون آمده باشه.
دوستا اگر کدام سوالی دارین درباره ویدیو درباره کوین دوستا یک در کامنت نوشته کده میتونین ریپلای لازم میتون. تشکر یک جهان. خداحافظ تان دوستا.